آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फ़ारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फ़ारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। اجازه بدید من یه چند تا کارت اعتباری بگیرم. ببخشید آقا شهاب. شهاب جان اگر اجازه بدی آقا دانش خودش فارسی صحبت کنه، اینجوری بهتره. خیلی ممنون. خب البته باید زیاد صحبت کنی، چون با صحبت کردن که میتونی فارسی یاد بگیری دانش. मैं मेरे बस की बात नहीं है। मैं क्या कहूँगा? من، تو، او، ما، شما، ایشان یا آنها. بفرمایید. आप अपने प्रोजेक्ट और बस के बारे में सोचें। जाइए जनाब. آقا دانش پسرم تو میتونی. کاری نداره، میری جلو میگی سلام، 6 تا بلیت اعتباری لطفاً. سلام. 6 تا بلیت اعتباری لطفاً. 6 تا بلیت اعتباری لطفاً، یا میتونی بگی لطفاً 6 تا بلیت اعتباری بدهید. برو پسرم. بفرما. سلام آقا. خسته نباشید. سلام آقا. سلام بفرمایید. 6 تا بلیت اعتباری لطفاً. بله خواهش میکنم. اعتبارش چقدر باشه؟ पूछ रहे हैं कि टिकट की मुद्दत कितनी हो? 1 माह. بگو 1 माह. 1 ماه. بله بفرمایید. 6000 تومان. بفرمایید. خداحافظ. دست شما در نکنه. راحتی خانوما واگنای اول و آخر قطار به خانوما اختصاص داره. چقدر عالی. ببخشید دیگه. خواهش میکنم اختیار داری. خیلی زحمت تو چیه؟ دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. دستپخت عروسم عالیه. نوش جان بابا. البته من شاگرد مامانم تو آشپزی. خواهش میکنم. عروسم داره شکست نفسی میکنه. خودش کدبانه قابلیه. بابا نمیخوای به همون دانش زبان فارسی یاد بدی؟ چشم دخترم. الان که داریم نهار میخوریم تموم شد چشم آموزش میده.
सोगल पूछ रही है कि क्या आपको फ़ारसी सिखाया नहीं जाएगा, और इनके अब्बू कह रहे हैं कि खाने के बाद ज़रूर। हाँ, फ़ारसी में जमा की अलामतों के बारे में ज़रा बात करना। ज़रूर ज़रूर। برای جمع بستن اسم در فارسی از ها، الف و نون استفاده می‌کنیم. फ़ारसी में इस्म की जमा बनाने के लिए हा या अलिफ और नून का इस्तेमाल किया जाता है। مثل قاشق، قاشق ها، چنگال، چنگال ها، بشقاب، بشقاب ها. काशुक, काशुक हा, चंगाल, चंगाल हा, बुशकाब, बुशकाब हा. لیوان، لیوان ها. نمکدان، نمکدان ها. کفش، کفش ها. लीवान, लीवान हा, नमकदान, नमकदान हा, कफ्श, कफ्श हा. آفرین دانشجان. الف و نون مثل درخت، درختان، درختها. دختر، دخترها، دختران. پسر، پسرها، پسران. معلم، معلمان. پدر، پدرها، پدران. یا مادر، مادرها، مادران. अलिफ व नून पेसर पेसरहा या पेसरान, दुख्तर दुख्तरहा या दुख्तरान, पेदर पेदरहा या पेदरान, मादर मादरहा या मादरान. البته بعضی از کلمات از زبان عربی وارد زبان فارسی شدن که با الف و نون یا ی و نون و در بعضی موارد با الف و ت جمع بسته میشن، مثل معلم، معلمان، معلمین، مؤمن، مؤمنان، مؤمنین و یا مؤمنات. बाज़ अल्फाज अरबी से फ़ारसी में आए हैं और उनको जमा बनाने के लिए अलिफ व ते, अलिफ व नून और याओ नून इस्तेमाल किया जाता है, जैसे मुअल्लिम, मुअल्लिमान, मुअल्लिमीन, मुअमिन, मुअमिनान, मुअमिनीन, मुअमिनात. अलिफ व नून या व नून, मुअल्लिम, मुअल्लिमान, मुअल्लिमीन, मोमिन, मोमिनान या मोमिनीन. خب پسرم، در بعضی موارد کلمات عربی وارد زبان فارسی شدن که با اضافه کردن الف و ت به آخر کلمات تبدیل به جمع میشن. مثلا مجله، مجلات، محله، محلات. شما خیلی باهوش هستی مادر. خیلی ممنون پسرم. من آموزگار بازنشسته هستم. بازنشسته، آموزگار بازنشسته. retired بازنشسته یعنی retired، آموزگار یعنی معلم. بعضی از کلمات برای جمع بستنشون فرمول خاصی وجود نداره. به این کلمات جمع مکسر گفته میشه. مثل چی؟ مثل حکم که جمعش میشه احکام، یا عضو اعضا، جزء اجزا و مانند اینها. अच्छा, बाज़ अल्फाज ऐसे हैं जिनको जमा बनाने के लिए या जिनकी जमा बनाने के लिए कोई ख़ास फार्मूला इस्तेमाल नहीं किया जाता, जैसे हुक्म, अहकाम, उज़्व, अज़ा. इनको जम्अ मुकस्सर कहा जाता है. जमे मुकस्सर, हुक्म, अहकाम, उज़्व, अज़ा, जुज़, अज्जा. آفرین درسته. اما بعضی اسما بدون داشتن علامت جمع معنی جمع میدن، مثل سپاه، لشکر، ایل، مردم، گروه، که به این اسما چی میگن؟ اسم جمع گفته میشود. अब सुनो, बाज़ ऐसे भी इस्म हैं जो बग़ैर अलामत जमा के मानी देते हैं,
जैसे गुरु, गुरु, ईल, कबीला, लश्कर, लश्कर, सिपाह, सिपाह या मर्दम, عوام. ایل، لشکر، سپاه، مردم. گروه اسم جمع مانند گروه، مردم، ایل، سپاه، لشکر. خب عزیزان، اگه موافق هستین یه استراحت کوچیکی بکنیم و عصری بریم امامزاده صالح. بله بله حتما ما موافقیم. ये इमामजादे साले चलना चाह रहे हैं. ما موافقیم. منم موافقم. منم موافقم. منم موافقم. اینجا مزار چند شهید گمنام جنگ تحمیلیه. यहाँ ईरान के 8 साल दिफाए मुक़द्दस के कुछ गुमनाम शहदा के मज़ार हैं. شهدای گمنام. شهدای گمنام. برای جمع بستن اسم در زبان فارسی از ها و الف و نون استفاده می کنیم. مثل قاشق، قاشق ها، چنگال، چنگال ها، بشقاب، بشقاب ها، لیوان، لیوان ها، دختر، دخترها یا دختران، پسر، پسرها یا پسران، پدر، پدرها یا پدران، مادر، مادرها یا مادران. بعضی از کلمات از زبان عربی وارد زبان فارسی شدند که با ی و نون و الف و ت جمع بسته می شوند. مثل معلم، معلمها یا معلمین، مؤمن، مؤمنین یا مؤمنات، مجله، مجله ها یا مجلات، محله، محله ها یا محلات. برای جمع بستن بعضی از کلمات فرمول خاصی وجود ندارد. به این جمع ها جمع مکسر میگویند، مثل حکم، احکام، عضو، اعضا،
جزء، اجزاء. در زبان فارسی بعضی از کلمات بدون داشتن علامت جمع معنی جمع می‌دهند. به این کلمات اسم جمع می‌گویند، مثل سپاه، ایل، لشگر، مردم.